سلام به همگی. امروز با یه ویدیوی خاص و جذاب در خدمتتون هستم. قراره 6 تا از بهترین مینی سریال های غیر آمریکایی رو بهتون معرفی کنم که هر کدومشون شاهکارهای هنری از کشورهای مختلف جهان هستن. این سریال ها با داستانهای فوق العاده و امتیازهای بالا قطعاً شما رو تا آخر ویدیو میخکوب میکنن. پس اگر دنبال سریال های جدید و متفاوت هستید، حتما تا آخر این ویدیو با من همراه باشید و نظرتون رو با من به اشتراک بذارید. یادتون نره که کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای جدید با خبر بشید. بریم سراغ معرفی این مینی سریال های فوق العاده. برای اولین مینی سریال میریم سراغ سینمای بلژیک که طرفدارا و تماشاگران آنچنانی در بین علاقه‌مندان سینما نداره. این کشور معمولاً شناخته شده نیست، ولی توی مجموعه سازی بین کشورهای دیگه واقعاً زبان زده. یکی از این مینی سریال‌های مهمی که محصول کشور بلژیک، سریال یک روزه که سال 2018 توسط شبکه ویر بلژیک پخش شده. احتمالاً توی اینترنت اگر با نام بلژیکی اون سرچش بکنید خیلی سریع‌تر به نتیجه میرسید. نام بلژیکی اون The Dog هست که به زبان بلژیکی همون معنی یک روز رو میده. سریال یک روز داستانی جنایی پلیسی با ساب ژانر سرقت داره که از 12 قسمت تشکیل شده و کل داستان در یک شبانه روز رخ میده. به همین دلیل نام اون رو یک روز گذاشتن. این مجموعه داستان سرقت از یک بانک رو در یکی از شهرهای بلژیک تعریف میکنه، اما تفاوت اون با دیگر سریال های ژانر سرقت دقیقاً در نوع بازگو کردن داستانه. در سریال روز هر بار داستان از یک سمت ماجرا تعریف میشه، یعنی دوربین در یک قسمت اتفاقاتی که در سمت پلیس رخ داده رو نشون میده و در قسمت بعدی اتفاقاتی که در سمت سارقین در همون مدت زمان رخ داده رو نشون میده. این روند بازگو کردن داستان تا قسمت آخر ادامه داره و ذهن تماشاگر رو درگیر میکنه و هماهنگی بسیار جذابی داره که شما رو تا آخرین قسمت میخکوب میکنه. امروزه انسان‌ها به حدی درگیر تکنولوژی و زندگی مدرن شدن که تفکر در مورد بعضی از ناهنجاری‌ها رو به کل فراموش کردن. حکومت‌ها به گونه‌ای جوامع رو کنترل می‌کنن که اکثریت انسان‌ها در یک سیستم تقریباً مشابه اما در جوامع مختلف زیر سایه قانون زندگی می‌کنن. اکثریت افراد با هر زبان و هر ملیتی فکر می‌کنن که بشر از دوره جرم و جنایت گذشته و دیگه جرایم سازمان یافته در سطح کلان وجود نداره، چرا که باور دارن حکومت‌ها به واسطه قانون و بهره‌مندی از تکنولوژی هر سازمان ناهنجار رو میتونه از میان برداره. اما متاسفانه واقعیت اینجور نیست. نه تنها سازمان‌ها و گروه‌های ناهنجار قدیمی به فعالیت خودشون ادامه میدن و با سیستم روز خود رو تطبیق دادن، بلکه سازمان‌ها و گروه‌های جدیدی هم به وجود اومدن. اما حکومت‌ها بیشتر علاقه دارن اکثریت مردم توی اون خواب شیرین باقی بمونن و همچنان فکر کنن که نمیشه با قانون امروز جنگید و اون رو زیر پا گذاشت. اکثریت انسان‌ها فکر می‌کنن که دوره مافیا به پایان رسیده. اونها مافیا و گنگسترها رو مقوله قرن 20 تصور می‌کنن که در دنیای امروز وجود ندارن یا حداقل خیلی محدود شدن. اما به هیچ عنوان اینجور نیست. مافیا هنوز هم وجود داره. حداقل ما ایرانی‌ها خیلی خوب این حقیقت رو باور داریم. ایتالیایی‌ها هم همچنان با شدت و قدرت درگیر مافیا هستن. حقیقتاً نام ایتالیا با مافیا پیوند خورده. به طور مثال کمتر کسی فکر می‌کنه که در سال 2023 هنوز خانواده‌های مافیایی قرن 20 در ایتالیا وجود دارند که فعالیت گسترده بین‌المللی داشته باشند. حتما پیش خودتون میگید که با این همه نظارت پیشرفته و سازمان‌های قانونی چطور ممکنه مافیاهای قرن 20 هنوز فعالیت داشته باشند؟ این فیلم دقیقاً همین ماجرا رو به ما نشون میده. مینی سریالی بسیار جذاب به اسم The Good Mothers، محصول سال 2023. یکی از قدیمی ترین کشورها توی صنعت سریال سازی فرانسه است. سریال سازی توی فرانسه به دهه 30 میلادی قرن 20 برمیگرده. چرا به این تاریخ اشاره میکنیم؟ چون چنین قدمت تاریخی باعث میشه که ملت فرانسه با لیست طولانی از عناوین تلویزیونی بی‌نظیر آشنا باشن. اونها در طول این سالها به درک بهتر و قوی‌تری نسبت به مجموعه‌های تلویزیونی رسیدن و هر سریالی دیگه نمیتونه رضایت اونها رو جلب کنه. به همین دلیل با اطمینان میشه گفت که سریال‌های فرانسوی
فرانسوی همیشه حرفی برای گفتن دارن. شاید سبک یا ژانر همه اونها محبوب نباشه، اما تقریبا تمام عناوین مجموعه‌های تلویزیونی که توی فرانسه ساخته میشه از کیفیت ساخت بالایی برخوردارن و معمولاً دارای محتوای قابل توجهی هستند. پس هر زمان که اتفاقی با یک سریال فرانسوی روبرو شدید، کمی توی تماشاش تأمل کنید، چرا که احتمالاً از اون لذت ببرید. یکی از بهترین مینی سریال‌های چند وقت اخیر در ژانر جنایی و روانشناختی یک مینی سریال 6 قسمتی فرانسوی به نام پروانه‌های سیاه، سریالی که تا آخرین دقایق از آخرین قسمت خودش هم باز شما رو شوکه میکنه. از بلک باترفلای لذت ببرید. محصول سال 2022. دولت وقت کشور چکسلواکی که زیر سلطه شوروی کشور رو اداره میکرد تصمیم میگیره برای رضایت شهروندان خود دوره‌ای از اصلاحات فردی و اجتماعی رو در راستای آزادی هرچه بیشتر مردم آغاز کنه. در ابتدا این آزادی‌ها با موافقت حکومت شوروی بود، اما به تدریج باقی کشورهای تحت سلطه حکومت شوروی خواستار این آزادی‌ها شدند. این دوره اصلاحات رو که کمتر از 8 ماه طول کشید به بهار پراگ میشناسن. بعد از بهار پراگ شوروی همراه همپیمانان خود در پیمان ورشو به غیر از رومانی به چکسلواکی هم یورش همه‌جانبه برد و کشور رو تسخیر و دولت رو سرنگون کرد. این مهر پایانی بر دوره بهار پراگ بود. در نتیجه این یورش کشور چکسلواکی توسط شوروی در سال 1968 به اشغال در اومد و بهار پراگ به زمستان تبدیل شد. اما حکومت شوروی خبر نداشت که بهار پراگ در دل یک پسر 18 ساله دانشجو آتشی رو روشن کرده که با هیچ استعماری خاموش نمیشه. آتشی که نه تنها تمام مردم چکسلواکی رو بیدار میکنه، بلکه دودمان شوروی رو تا کاخ کرملین توی آتش میسوزونه. این پسر 18 ساله یان پالاخ بود. او اشغال شدن وطن و سقوط حکومت سیاسی به حق کشورش رو دیده بود، اما با اینکه سن کمی داشت نمیتونست این ننگ و ظلم رو تحمل کنه. تنها 1 سال طول میکشه که کاسه صبر این پسر از مواد آتش‌زا پر میشه. یان پالاخ در 19 سالگی، یعنی در سال 1969، کنار دیواری در میدان اصلی شهر به نام ونتسال تصمیم نهایی خود رو میگیره که جان خود رو فدای راه آزادی وطن کنه. یان پالاخ به نام مادر، پراگ و وطن خودش رو آتیش میزنه. سوزان و شعله‌ور فریاد میکشه تا هر فریادش خراشی باشه بر قلب هموطنانش. اون سوزان تا وسط میدان گام برمیداره و مشعل آزادی رو با جان خودش روشن میکنه. امیدوارم از دیدن سریال 3 قسمتی شمشاد سرخ یا شمشاد سوزان لذت ببرید. سریالی که داستان بعد از خودسوزی این قهرمان ملت به تصویر کشیده میشه. سریالی که باید همه ما ببینیم و به چالش‌ها و مفاهیم اون فکر کنیم. داستان در سازمان جاسوسی MI5 بازگو میشه و با جاسوس جوانی به نام جویی آشنا میشیم. همراه با او به یک بازجویی میریم تا با جاسوسی قدیمی که اهل روسیه است ملاقات کنیم. این بازجویی خبر از یک عملیات بزرگ و چند جانبه مخفی میده که کشور روسیه سالهاست برای انجام اون برنامه‌ریزی کرده. اما آیا تمام داستان سریال همین عملیات بزرگ به تنهایی؟ خیر. سریال بازی که سال 2014 توسط شبکه BBC ساخته شده، داستان جاسوسی رو روایت میکنه که توامان با عشق پیوند میخوره. این سریال با تم خاصی که داره تداعی کننده سالهای دور دهه 60 و 70 لندنه. همین تم خاص جذابیت منحصر به فردی رو به داستان جاسوسی این سریال بخشیده که دیدن این سریال رو جذابتر میکنه. اما جذابیت این تم چیه؟ سالهای وقوع این داستان عملیات‌های جاسوسی همگی با توجه به قابلیت‌های فردی جاسوس به نتیجه میرسیدن، چرا که نبود تکنولوژی‌های استراق سم از جمله ضبط صدا و تصویر برداری باعث میشد جاسوس‌ها مجبور باشند با تغییر هویت‌های خود اطلاعات رو از نزدیکترین موقعیت به سوژه اصلی به دست بیارن و همین موضوع منجر به هیجان بیشتر در این سریال شده. در این سریال سعی شده شاهد شخصیت‌های واقعی باشیم، یعنی شخصیت‌های سریال مثل شخصیت‌های سینمای معمول این ژانر انسان‌های همیشه بی‌نقص نیستن. تمام شخصیت‌های درون سریال که تلاش می‌کنن
کنن در سازمان MI5 از کشور انگلستان دفاع کنن، یک یا چند ضعف شخصیتی دارن. همین ضعف‌های شخصیتی در حقیقت وزنه سنگین واقع نگری این سریال بازی حتی به شخصیت اصلی خودش هم رحم نمیکنه و تماشاگر رو با شخصیتی عاشق پیشه که به یک زن مرموز مدت‌ها پیش دل داده همراه میکنه. اینطور شاهد مثلث محتوایی در دل سریال هستیم که میان عشق، جاسوسی و شک ایجاد میشه. امیدوارم از دیدن این سریال لذت ببرید. سریال The Game محصول سال 2014. ربودن هواپیما نام یک سریال سراسر هیجان انگیزه که هدف اصلیش سرگرم کردن تماشاگره. این سریال 7 قسمتی توسط استودیو اپل تیوی ساخته شده و داستان خود رو در ژانر درام و ساب ژانر تریلر بازگو میکنه. باید بپذیریم که هر علاقه‌مندی به دنیای سینما گاهی به داستان‌های سرگرم کننده احتیاج داره. به عبارتی نباید به صورت مداوم محتوای سنگین و تفکر برانگیز رو به عنوان خوراک ذهنی خودمون تعیین کنیم. گاهی ذهن به استراحت نیاز داره و باید از داستان‌های سرگرم کننده لذت ببره. داستان‌های جذابی که مفهومی نیستن و تنها یک روایت پرکشش رو بازگو میکنن. اما اگر بخوایم تماشاگر چنین داستان‌هایی در مدیوم سینما باشیم، بهتره این داستان‌ها دارای دو ویژگی مهم باشن تا از ارزش تماشای بالایی بهره ببرن. حالا این ویژگی‌ها چیه؟ 1. این داستان‌ها باید در مدیوم سینما کیفیت ساخت بالایی داشته باشن. 2. محتوای این داستان‌ها باید به گونه‌ای باشه که احساسات تماشاگر رو به دست بگیره. سریال ربودن هواپیما دقیقاً این دو ویژگی رو داره. یک سریال سرگرم کننده با کیفیت بسیار بالا که تماشاگر خود رو به هیجان میاره. امیدوارم از دیدن سریال هایجک محصول سال 2023 لذت ببرید. ممنونم که تا این لحظه همراه سینمولوژی بودید. امیدوارم از این مینی سریال هایی که معرفی کردم لذت ببرید. لطفاً کامنت رو بعد از دیدن سریال ها حتما برای این ویدیو بگذارید و نظرات خودتون رو بعد از دیدن سریال برای ما بنویسید. این نظرات میتونه خیلی توی پیشبرد اهداف و رویکرد کانال سینمولوژی به من کمک کنه. ممنونم که همراه هستید. احمد هستم و اینجا سینمولوژی.